خوش اومدید به چنلم. امروز قراره یه دونه پاپ سموک تایپ بیت بزنیم. صحبت دیگه نمی کنم، بریم که داشته باشیم. بروبکس این تایپ بیت ما در واقع فقط گروهش تایپ پاپ سموکو داره. بیت های پاپ سموک در واقع از استرینگز و پیانو ویولون اینا استفاده میکنن، ولی تو این ویدیو قراره یه کار یونیک بکنیم و از سینتی سایزر استفاده بکنیم و از صدای ریورسی یه سری افکت های خیلی خفن بهتون بگم که از اینا میشه استفاده کرد روی تایپ های پاپ سموک. و دو تا سینتی سایزر داریم، یکی دونه تریه که یکی از بالاترین سینتی سایزر ترپ و الکترونیک اسکیو 18 که از شرکت آرتوریا، یه ویسی خیلی خفنیه که اینم یکم بیسیک تره نسبت به پیگمنتس ولی قدرتمنده، خیلی هم خفن. از سه اسیلاتور استفاده میکنه، فیلتر داره و کلی چیزای دیگه که پیگمنتس داشت و اینجا هم میتونیم کلی حرکتای دیگه بزنیم. ملودی هایی که قرار بچینیم واسهش ملودی های سبکیه، زیاد قرار نیست ملودی های سنگین بچینیم چون قرار افکتیو بریم جلو. بریم واسه ملودیمون تمپوی کار روی 140 تا 143 میذاریم. Alt Q کوانتایز میکنیم. رست این پیس داشتم پاپ سموک. یکم ملودی رو تاچ فوروارد میکنیم که یکم بشینه ملودی رو هم. روی نوتای بالا هم استفاده میکنیم از این. خوب دارک شد. از دونه هم استفاده میکنیم. در واقع یک کورد میشیم با این، یک کورد خیلی ساده. در واقع برای این قسمت رو داینامیک کردم که اون قسمت هایی که اسلاید میشه به سمت بالا ساب بیسمون در واقع همون قسمت ها بوست بشه بره بالا. اون قسمت هایی که اسلاید پایینه زیاد بوست نشه دیگه اون قسمت هاشو، چون ما 8 هم باید بیاریم روش. یکم با سوس هم ریز هارشای ساوند اونو میگیریم، این خیلی کمک میکنه. هارد سلکتیویتی شارپنسش هم بالا، دپتش خیلی تمیزتر شد. و چون سینتی سایزرها حتما یه سری صدای خیلی هارش اینا دارن که در واقع با هارشنس بکنیم این صدا رو قسمتایشو بگیریم.
اولین پلاگینی که استفاده میکنیم داشتم شیپرباکس بزرگ. در واقع یه جور ریورسی انجام میدیم که یکم یونیک‌تر باشه برای از ریفت هم میتونیم استفاده بکنیم برای اینکه یکم یه تکسچری بهش بده. در واقع پلاگین خیلی خفنی این ریف. خروجی میگیریم این لاینو که یه سری دیگه تریک ها رو روی ریورس انجام بدیم. از گروزبید استفاده میکنیم یه قسمت هایشو ترانسگیتی. از شیپرباکس استفاده میکنیم که یکم این یه ساید چین ولومی بهش بده که خیلی تمیزتر ما ساب بیسمون داشته باشیم. پن میکنیم که یه سری قسمتاش دقیقا چپ و راسته انولوپ بشه. یه دور ساوند هایی که استفاده کردم واسه این گروهمون رو بهتون یه ریویو میکنم اینو. ملودی هم آمده است. اوپن هت هم میخوایم. ایتوریتو میچینیم. بعد اینو لوپ کنیم. اول بدون غیر و فر میریم چینش ایتویتمونو، بعدش غیر و فر اضافه میکنیم. حالا غیر و فر چیه؟ این استای داره قسمت آخر میشه. این تریکش اینه. این واسه رولای هایتمون.
تیم یکم خفن ترشم بکن با گورز بیت. برو ببین نمه کارو بونده بودمه هموندن نبا چی دارم هموندن نبا کی سلطین برای بحثم سلطین برای بحثم سلطین سیری بیت یو بروبکس. اینم بود از بیت امروز ما، پاپ سموک تایپ بیت، ولی فکر نکنم این پاپ سموک تایپ بیت باشه، این رضایی تایپ بیت مه. صحبت دیگه نمی کنم. لایک کامنت سابسکرایب بکنین. من رضایی ام و اینجا تکیلوپسه. ما اینجا بهتون یاد میدیم چجوری با یک کامپیوتر یک کیبورد موزیک بزنیش. What?